سلام بچه ها، به کانال من خوش اومدید. بچه ها، من یاشا پژمان هستم. حتما لایک کنید، لایک یادتون نره. بچه ها، موضوع این فیلم درباره اینه که من میخوام جنگ مینی پکا و پکا و مینی پکا، یعنی پکا وی اس مینی پکا. در این جنگ من با پسر خالم که توی ترکیه زندگی میکنه میخوام بجنگم و من پکا گرفتم و پسر خالم مینی پکا. شما اینجا میتونید مپ منو ببینید. بیچ و اسکلتون و تیرکمون و بیبی دراگون و آتیشی و گوبلین و پکا و والکری. و حالا جنگ میرم. جنگ شروع میشه. پسر خالم آیس ویزارد میفرسته که خیلی قویه. پسر خالم یک برج تیرکموندار منو میزنه. و من پکا لول 1 رو میفرستم. پکای لول 1 هم داره همچنان میره جلو و پسر خالم مینی پکای لول 4 رو میفرسته. بعد جنگ پکا و مینی پکا برنده میشه به خاطر جون زیادش. جنگ آیس ویزارد و بیچ. حالا آیس ویزارد قوی تره و بیچ رو میکشه. و پسر خالم آیس ویزارد میفرسته و منم پکای لول 1 رو میفرستم. پسر خالم مینی پکای لول 4 رو دوباره میفرسته. این دفعه مینی پکا برنده میشه به خاطر اینکه آیس ویزارد داشت به پکا
ضربه میزد. این مپ بسیار خوبیه که آیس ویزارد پشت مینی پکا باشه یا پشت پکا. بله من یه برج تیک همون داره دیگه پسر خالم رو میزنم و من 2-1 برنده میشم، چون که جنگ داخلی 0 تا کاپ یا همون جا نمیده. من یاشا پژمان هستم. امیدوارم که از فیلم من خوشتون اومده باشه. حتما لایک یادتون نره. خداحافظ.